بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما بینندگان عزیز، خوش آمدین به گزارش ویژه امروز ما. مانده نباشین، اینمی لحظه در کابل جان صبح وقت است. صبح وقتی که در کابل هر آن کسی که کار داره، وظیفه داره، کراچی داره، موتورسایکل داره، خلاصه حتی بایسکل داره که دامو هم در کنجاغش یا در قنجاغش یک چیز را میمانه، میبره که سودا کنه و هر کسی به یک امید میبره که یک لقمه تر خشک به طرف خانه خود در پایان روز ببره. در ملک زندگی میکنیم که در یک هفته یک روز رخصتی هم برای ما زیاد است، نیست؟ و حتی همون یک روز هم برای بعضی ها گرنگ است. به خاطر از این گران بگویم یا گرنگ که همون یعنی باید در کار باشه، پورا کردنش سخت است. کسایی هستن که میگن ما دست و دهن هستیم، نه دست و دار هستیم. یعنی امروزانه که میگیریم این طرف باید به زندگی خود رسیدگی بکنیم. به هر حال زندگی همین است که هر کس باید تلاش کنه و زحمت بکشه. ما در ناحیه نهم شهر کابل هستم، جایی که نامش از بنایی مکرویان چهارم که بگیم. اگر از گذشته بنایی بگوییم، بنایی ایقگگ بود. همین یک طرف سرک یک تعداد دکانایی بود در اینجا که مردم از اینجا عبور میکردن، میگفتن بنایی. و باز دیگه یک بازاره که بسیار خرد بگوییم و کوچک بگوییم در قسم. رفته این بازار تبدیل به یک سرک 4 سرکه شد که سمت ارزان قیمت و این بخشای کابل سرک رفته، یعنی رفت آمد میکنن مردم ما. سرک جدید که همین قسمت ما ایستاده است که یک سهولت کلان آمد سمت پل چرخی و گمرک و این منطقه کابل همچنان شاید تصویر گرفته براتان. سمت مکرویان چهارم او طرف کال نام خدا چقدر سهولت آمده برای مردم. و دیگه از طرف مکرویان کونه یا اول بگویم و چهارراهی عبدالحق سابق که آل به مکرویان تبدیلش کردن. از او سمت از گلدانای اینجا بگویم، از سرسبزی این منطقه بگویم که چقدر مقبول شده دیگه. آل بنایی سابق نیست، بسیار زیاد تغییر کرده. به دلیل از اینکه شما هم پیام کرده بودیم که از این بخش کابل یک بار دیگه برای ما گزارش دهیم. ما هم آمد بریم به طرف اولین کسی که با اون مصاحبه میکنیم، ببینیم صبح وقت چه رقم آغاز کرده و دیگه تعبیرات منطقه را به روایت تصویر. جور هستی؟ بغل کشی کردیم یک دفعه دیگه تصویری بگیره. سلام جان جور هستی؟ بخیر هستی؟ قربان سرت. شکر بخیر باش. سلامت یعنی باشی. اینمی ما آدمای خوش و خوش طبع و همین خندروی کار دارم. همچنان همین کسی که پیشانیش ترش باشه مثلا خوش ندارم، دوست ندارم. همین گل صبح که او را ببین دیگه هم جگرخون میشی. این مطور است. همین آدمایی که طبعش خوش باشه همون روزش هم خوش میگذره، خوب تیر میشه روزش. همین کسی که بیادر پیشانیش ترش باشه همون روزش هم صحیح است. وقت است افیزا. چی خیز ما چای ما نان ما چای نخوردی؟ نه والله اول دکانم رو لاک است. حالا چای صبح خوب کامش دکانم رو لاک است. کلش بند مانده. او گپا عادیه. خلاص میشه ان شاء الله. بخیر سلامت باشی. دمی بنایی از سابق به این طرف از سابقایش هستی؟ نه فعلا خدا آمد. نوامد. کار شکر است. کاربارت چی است؟ دکاندار از مبلغ تبدیلی. خب اینمی کسایی که بیادر موتر داره پیش تو میای یک دفعه. بیا خودت هم بیا. نه حالا ما موتر نداریم. نه وقت. موتر ما را دیدی؟ دیدی وقت دیدیم را. موتر دفتر خب باز دیگه جای مبلغ شد تبدیل میکنه. برو کوشش میکنه که از آباد امور پیش تو بیاری. بیا میجا بیا ما در خدمت. صحیح است؟ سلامت بخیر باشی.
این دقیقا باشین تب خوش باشین پیشانی ترش نباشین بخیر. تشکر خوش شدم از دیدن. همچنان لذت باشین بخیر. بخیر از او بدارید یاد که منو ای بابا جان کلگی خوب است اون طرف سایکو کمکی میبینید کجا بودی بیادر تو به شیما و به قوت آمدی بیادر یکام تو یک ذره کم جانو به جان میباشه یکان ظالم که میمیه دیگه بیادر ریچ یک ساعت کو بگو بیادر استخوان است ما خو وظیفه بود مک دوست ما خوب است بخیر صبح وقت است برید طرف کاروبار دیگه حالا آمده ما شوکار هستیم حالا آمدی یک چکر خودت دیدیم گفتیم باز به احترام استاد کنیم قربان سرت شم نام چی است معصوم جان هستم معصوم بله معصوم جان چقدر خوب خدا جان میگه بشکت از دوست دارم اول خدا. خود جان بگو با که خدا جان نگوی دگار جان گفتن نمیتونه بله سعی کن معصوم شاوکار است حالا مرا میال تو صحیح میبینی ساعت بیزد باز یکان چشم خواب برم میکنیم خب. این سعی کنین که یک تعداد میگه که روز 5 ساعت کار میکنم در روز سرم فشار است روز 4 ساعت کار میکنم فشار است سرم باز یک ماشک خوبم میگیره اما شکر نمیکشه شکر نمیکشه به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه کمک تنبل شده یک کمک آموخته خور شده این نام خدا در کار بار سر هستی حالا این حالا خودت نه هدف همی بود که خودت بهترین گپی که داری قناعت کردی دیگه اون شاوکار هر کاری که مثلا وظیفه که بر سپرده شده مسئولیتی که داده شده از طرف شو نوکری تا میکنن و ماشت میگی صحیح است یک تعداد گفتم از طرف روز 3-4 ساعت کار میکنن هنوز میگه بیادر بیادری کار ما بدلم نیست که ما چه مرا خسته ساخته و ما چه یک کار دیگه باید پیدا کنم و که ماشش اینی رقم است ما باز با اونها ایران میمونم با اونها یک چند کلمه گپ بگو همین فشار زورش شب قصه که بفهمن نه که همین نوکری کردن چه سخت حالا چی بگویم بخشان دیگه خودشون خود اصلاح کنن تا که خودت خود اصلاح نکنی کسی اصلاح کردن کس نمیتونه اصلاح کردن نمیفهمه هیچ گفتنی ندارم بخشان باید سلامت قربان سرت وقت اگه تو شب باشه روز باشه خدمت خب نان باشه، پیدا خدمت کنیم تو. نه باید باشه برو قربان سرت باید باشی بخیر مانده نباشی صبح بخیر صبح شما هم بخیر جور هستی بخیر باشید کجا هستی تو که نیستی نه مکتب هستیم دیگه مکتب میخوانیم نامه که چیست محمد شعیب محمد شعیب خانه کجاست قابل بای از قابل بای میایی در بنایی چی میکنی مکتب میخوانم صنف چند هستی صنف 6 صنف 6 اینه دیگه چیز نمانده کمرش هم ایده کردی ها یک 6 ساله که دیگه مانده خلاص میکنی خلاص همین 6 ساله که خلاص کردی بخیر دیگه باز در فکرت چی است که کجا بری چی کارا شوی بخیر بخیر میخوایم که در آینده یک دکتر شوم دکتر شد چپن سفید بود باشی بله دکتر چی شوی دکتر قلب شوم زود بخیر دکتر شد که قلبا 100 رقم بینه و چی میگن اونو که در 60 یک بار مصرف که از 60 کلکت کوگار میشه که میزنیم پلاستر کلک میگن چی میگن همون اشتباه خدا کنه یک 20 دم خود واتساپ که میری یک تا این تا پیچاندگی است کت دسمال این طرف یک کم دیدی نه قلب که تو پیچانده اون ما تو یک رقم شده از ما بخیر انشاءالله که بارزویت برسی صحیح خیلی خوشحال شدم از دیدنت تا که میتونی درس بخوان زحمت بکش خودت بساز صحیح آفرین خوش شدم از دیدن نگاه گزارشای ما رو میبینی بله نه تلویزیون بله آفرین مشکل برو خیلی باز لنگ روزت تام دیگه درک صد نواق چند بجه میری مکتب نه 6 بجه خیال رخصت شدی بله امتحان داریم رخصت شدیم چی داشته رسم خط برو امروز آسان بوده این حال خیلی دیگه باید دیگه درس بخونی امروز دیگه از مضمون دیگه رو بخونی که بخیر صباح صحیح فکس برابر شد زود بتیم امتحانات یک روز بعد است آه یک روز در میان است نه آه یک روز امتحان داریم یک روز نداریم باز یک روز نه یک کلی روز داریم بیخی رخصت نیست در جهان خب برو بخیر خدا باش حافظ
در اونجا نگردی که وقت ضایع نشه که از درس هم. نه نمیگردیم. برو قربان سرت باز طریق برو خدا. اینه باز میبینی دیگه بخیر. یک وقت از ما که بود باز یک روز رخصتی داشتیم. شاید اینا هم یک روز رخصتی داشته باشن در یک هفته، ولی نه، من روزهای امتحانم میگم که یک روز در میان امتحانای ما بود. یک روز رخصت بودیم، یک روز امتحان بود. یک روز رخصت بودیم، یک روز امتحان بود که حداقل همون شاگرد یک آمادگی خود داشته باشه برای یک 4 تا سوال دیگه. حالا میگن اون رقمی نیست، هر روز است. به هر حال چی یک نماگه که در اینجا ساختن، یک نماگه که بسیار مقبول. چای بخورید. خب هرچند زیادتر از این نما ما در کامه ننگرهار که رفته بودم اونجا ما زیاد دیدم که از تایر موتر استفاده میکنن به ای که یک جای یک دیزاین شوه، مقبول شوه، دیکور شوه و همون گلدان یا همون منطقه یک ذره مقبول معلوم شوه. اینا دیگه استاستای طرف هم رسیده دیگه در کابل هم. از چند دانه تایر استفاده کردن، اون بالایش هم دیگه اونو یک این بیانگر یک چای آب قدیمی است دیگه، انت یک چیز برتر. اونو هم سایبانش، اونو هم ما میایم هموجا میایم مگه میگی اوجا بیایم هموجا سایز باش ما میایم باش که کسی آمده و را باید ببینم این ما را باز تصویرایش ببینیم. السلام علیکم ماندانا باشید بخیر از جان جور فامیلا خوب است. دلم بود صدا کنم بگوی مالی یک از زبان میداشت چیغ میزد که قبار کردی سعی کردم پخته است. پخته است. دلم جمع شد. جور هستی؟ قراریست. بخیر. کلاگی خوب فامیلا خوب است. جور هستی؟ بعد چند سال بعد اینا بعد ملاقات یک دفعه یک کتوت چند تا اشته گذاشت تو بازار داره. ولی که دیگه هم اومده بخیر. اوی نام خدا مبارک بیا. چه وقت بخیر. جور هستی؟ یکی دیگه اضافه شده از بچه از دختر؟ نه دختره. خواه چراغ خانه است. یک فقط دارم ما. چی می؟ 2 تا بچه یک دختر. امی اولادا دیگه نام خدا هر قدر زیاد باشه خوب است. خیلی خوب. در افغانستان نه. چون امکاناتش نیست. کار بار نیست. چند سال از در کابل زندگی میکنی؟ 50 سال میشه. 50 سال. امی شما مردمای سابق باشه کال ما یک سوال کنم از خود. امی سابق که بود بیاین در این سایگاه که خوبتر معلوم شیم. امی سابق که بود امی تعداد اولادا در فامیل زیاد بود. امی رسم و رواج بود. اما تو میخواستن این میره با ما یک روشن بود. این حساب افغانی است. در افغانستان سال افغانا کسان میگه هر چی که طفل باشه با ما بهتر است. برای یک جنگ، برای یک دیگه. درسی خاطر است. یک منطقه اگر میشه 10 نفر بده. برایم. تنها نباشی. و قدمی. بول کن. این که با او رسیدگی میشه و نمیشه. او دیگه کار خودش است. او یک مسئله دیگه که مسئله نسل مسلمان زیاد شوه او بحثش جداست. او گپ نیک است درست ولی رسیدگی برش شما. بله. این مشکل است. خیلی. فعلا دیگه حال دی شرایط بسیار زیاد است. بخیر باشید. اولادا 13 تا شده. شکر. میره بخیر طرف 14 و 15. دیگه بس. بخیر باشید. خدا کم نکنه. سلام علیکم. قربان قدمایت. بسیار تشکر. با امان خدا. اینو بیدار. مانده نباشی. صحت خوب است؟ جان جور است؟ شکر است. خوب هستی؟ قربانت. از با یوتیوب هم ویدیوگانی می‌دیدی یا په فیسبوک کې می‌دیدی. پښتو وغه کنه مشکل نشته. پښتو د ما لګه کم یاد ده. او ډیر را باندې ګران برنامه د زار وخه اینم. جای تو اینجاست. جای تو این رقم از این رقم ما خوش میاد چی از زیاد مینه در سر لرم پوسی. زم تاثر دیره مینه لرم. دغه من تاسو ته راوړی دا نه را باندې ګرانه. ته بخره. نه را باندې ګرانه وخت. از یک نه. اینا سایکو بر ما بیادر انرژی آورد. نوم د چه ده؟ نوم اکرام الله ده. اکرام الله. ته د کوم ځای؟ زه د لغمان یم کوچه یم ترخیل. اصل لغمانه. او لغمانه. لغمان ولایت چې ده
ډیر خایسته ولسوالیان او موږ د ټول افغانستان هر چې کیسه افغانۍ ده زما ورور ده را باندې ګران ده د وطن د څو خدمت کوي دا زما جګر ده او وطن کې اوس کراره د مسافر څخه کوم وطن ته راشي وطن په مخ په پرمختګ روان ده او دا زمونږ خپل وطن ده که هر څومره لرې لاړ شي بیا هم د افغانستان ته راځئ بیشک والا سکی لالا چقدر خوب گپ میزنه و هر کس به این رقم به مردم به ملک خود احساس باید داشته باشه. حالا اگه بشینیم سر مشکلات و جنجالا و گپایش این حل شده نیست. در گذشته هم مشکل داشتیم، حالا هم داریم، انشاءالله که در آینده مشکل نداشته باشیم. ولی کل گپ در اینجاست، اینجا مهم است. دا ځای ډیر مهمه ځای ده پوه شوې راسې وطن ته راسې وطن سره مینه ولرئ خدمت ورته وکړئ دا وطن په موږ ټول باندې حق لري چې هر رقم په موږ وطن ده زموږ څه خدمت ما ته وایه والا او شاپورزاد رحمان الله دې وبخي د وطن یو اتل و یو قهرمان و بلا شک خدای دې وبخي آمین د افغانستان چا خدمت کړی دغه که ژوندي دي الله دې ژوندي لري او که مړه دي خدای دې وبخي آمین زما څه خدمت از انرژی تشکر زنده باسي ما جګر ما است هر وخت تو پای دا ویډیوګان د یوټیوب کې ګورم ډېر باندې ګران دي الله دې ډېر عمر درکړي چې دا وطن ته خدمت وکړي تو هم جیگر ما هستی جی بسیار زیاد تشکر از همین کل لغمان تشکر برو بخیر باشی ما بچه اینا انرژی دارم تو بخور که ما پریز هستم قراریز بخیر به شما خوب هستید؟ صبح بخیر آغاز بخیر کنیم به شما. چی گپ است دبانایی؟ دبانایی مثلا می گپ است که من اینجا سواری رو بالا میکنم ترانسپورت میبرم مرا میگه شما شخصی استین کار نکنین. حال نظر خودت چی است که چی باید شوه؟ به خاطر که هم اینال کارمندای ترانسپورت وقتی بفهمه که مثلا رنگ تاکسی نیست رنگ شخصی است کار میکنی او وظیفه خود انجام میده. بله درست. خب با خودت هم برخورد قانونی میکنه دیگه. بله او خب برخورد قانونی میکنه ولی باید امی ضرورتی مردم هم در نظر گرفته شود. هر کس موتور شخصی گرفته نمیتونه و هر کس این توانه نداره که موتور چیز شخصی بگیره امی تاکسی بگیره. مجبور است 1800 روپیه را پیدا کنه امی خورد موتور بگیره سرش کار کنه و که تاکسیستان و 5000 4000 روپیه میده و هر کس نمیکشه کسی به دنده میچلانه ماهانه یا روزانه و کسی از خودش باشه 1000 2100 روپیه خریده کار میکنه حالی که تاکسی هم میکنه برای امر نمیده و بغیر از دیگه که هر کاروبار نیست مردم مجبور هستند. حالا این رنگ تاکسی هم مصرفش چقدر است؟ مصرفش خو تقریبا که کل کارش خلاص میکنی 45 هزار روپیه میگه یا خو میگه که چیز هستن ما 9000 روپیه میگیریم خوجا 9000 روپیه دیگه سر اسناد میگه سر رنگش میگه شیشه را بدل کو او را تبدیل کو ای را تبدیل کو کوپکشی شو دیگه که تا مصرفش میکنی تا آخرش 45 هزار روپیه مصرف میشه نزدیک به $1000 این ماندن باشید. خبیس ان شاء الله صبح بخیر. خوب هستین بسیار خوش شدم که کاتشما معرفی شد. منتظرتون بودم که کاتشما یک دیدار. عزت باشید. یک چند نکته مهم گپ میزنم. یک به ارتباط تاییدیه می برادرای ما دولت ما کوشش سر فابریکات سر کارخانجات یا کار کنم من به تحقیق هستم که تکسوانی یک خسربری ما تکسوان است. اما بیچاره تحصیلات خوب داره. اما اون میگه من یک جای خوبتر کار کنم من تکسوانی نمیگم چرا که یاد نداره. خوب دیروار است نام خدا از خارج آمده ولی ناگزیر اما بیادر ناگزیر است که بیادر تکسیونی کنه اما او خوش است که یک جای من یک دفتر رادی کار میکنم میگه اگه مرا شامل کنی اونجا من گفتم والا اگه بتونم میکنم که من تکسیونی نکنم و اینی چرا رو باید دولت توجه کنه پالیس فوق العاده یک گپتون خوشم آمد که گفتین ما باید فابریکا فعال شوه که من اینه هر وقت در گزارش‌های خود میگم 2000 5000 نفر در یک فابریکه کار کنه مردم ما از بیکاری نجات پیدا میکنه یک دوم یک چیز دیگه اینمی کسایی که وظیفه دولتی دارن
صوبکی موتر خودم میکشه، رنگش هم تاکسی نیست. تا وظیفه میگم من خالی برم 5 دانه سواری میبرم. بله بله اونمو حق کسی که تاکسی داشت او را میگیره. بله بله خب یک تعداد کسایی که مثلا توانایی رنگ تاکسی را نداره، خب برو یا کار میکنن از مجبوری، شما حق بجانب است. اونو کسی که وظیفه دولتی داره، تو خب معاش داری او بدر، خب بان کم سواری را چی ببره؟ کسی که رنگ تاکسی کده امو کارش است، جنجال میکشه. او به خاطر از اینکه خودش به سهولت وظیفه بره بیایه، اون یک 5 دانه سواری را میگیره، اون حقی طرف اگر او کسی هم که در دفتر از سواری میگیره و ماشش کم است، 10 سال اگر در جای کار میکنه استپ یا ترفیع یا پیشرفت نکرده که ماشش زیاد شوه، امتیازش بلند بره، و او خاطر ناگزیر است که هم در پالی ماش بازم کت موتر شخصی خودی. چه چیزی برای خود خانه من نظر خدا گفتم، دیدگاه خدا داشتم برادرم، اما آنچه که شما پیشتان دارین باز در پایین ویدیو با ما شریک بسازین، بیاییم همه قسم نظریات خود شریک بسازیم، میشه کدام بغلش به درد بخور باشه. بله بله بسیار زیاد تشکر. خوش شدم که شما با عزت باشه، سرفراز باشه. تشکر بسیار زیاد، بخیر باشه. تشکر بسیار زیاد. خیره. مقصد برای دیگران مشکل جور نشه، از ناگزیری باشه تا هم سواری یک طبیعی. اما همی که مشکل جور نمیشه، هم ترانسپورت هم شاید مراحت بکنم باید. بسیار زیاد تشکر. این همینجا است که ما ایران به این میمانم. سلام، خوب هستی؟ بخیر هستی؟ مانده نباشی. صحت خوب است؟ جان جور است؟ بخیر باشی برم. قربان چی کردی دسته؟ والا موتر زده برم. ها، یک لحظه. در رابطه با قضیه پیشتر باور بکنین میگان و خیران میمونم. در بغل او گپه که یک گپ دیگه آدم داشته باشه، همون ناراحتی ها زیاد میشه. اما همین هر کس در جایی که کار میکنه اگر به اون یک امتیاز خوب باشه، فکر نکنم دیگه کسی سواری بگیره، اما ترس دیگه کسی کار اضافی هم نخواد بکنه و دیگه یک تعداد توان رنگ تاکسی رو نداره. در هیچ دیگه بود اصلا نمیفهمی که چی بگویی، مشکل است، سخت است، هم به ترانسپورت هم برای از این مردم که چی باید شوانه شفا باشه. چی کردی؟ بیتیادی کردی؟ والا مو کراچی اومدیم بدر گل چورای عبدالله موتر زد. چیزی نداشتم برو همین روانه نه. والا میدونم موتر زد بیهوش شد. نه موتر والا بیهوش. نه دخونه چیز ندارم. حالا چی میکنی؟ چی کار میکنی؟ والا کراچیونی میکنم. خب چند تا اولادها چند تا؟ والا یک 5 تا یک است. یک 5 تا یک. بچه و دختر؟ یک دختر 3 دختر. آنها کراییست؟ ها. دست هم اوگار شد. ها چطور کنیم؟ زیاد اوگار نشده؟ نه اینجا کنیم ناز دیگه برم. خیر باشه. چی کنیم ما برای؟ زنده باشی برم. خوب قمنده کسر. خیر بینی برم. روان نشر بکنم برم. روان چی کنم؟ خیر یک پیسه چای صبح میتونیم کنیم. صحیح. قربان سرت. یک چیز است که یک تعداد کسا را میبینیم که کراچی میشینه، حالا خود استک توگار است. یگان کارا بکنی، چی کارا را بلد هستی؟ میکنیم برم. چیزی که از واسه ما برسه میکنیم. چی کارا بلد هستی؟ والا این کراچی و نیست یعنی بالا گل یک بار ما رو میبریم، میگن چی میبریم برم. از این کرای خانه هم است. از کرای خانه است. سیاه حالا شریک از خرچ است. چی کنیم برم؟ خیر باشه. میبینیم تعالی. بیا این طرف، بیا قراریست مانده نباشی. شکر الحمدلله. شما خوب هستین الاخی؟ والا تو گشنه شده بودم، من گفتم اما تو گرفتی شه به خدا در رقم دلم معاف شد. گفتم چی از کدام کلا و پاچه که بکشیش بخوریم؟ کدام مشکل نیست، میگیریم برانی وقت میگیریم. قربان سرت. خوب هستی؟ شکر الحمدلله. کلاب خو میری؟ بله میرم. جی میرفتیم، چه وقت میشه؟ مسئولیتای بخیر هستین. سلام خوب است. بخیر است. خیر است ان شاء الله. پښتو نه پوهیږي. پوهیږم پښتو هغه. څنګه چل؟ خیرتی ده ان شاء الله. دلته یو گزارش جوړاوه کنه گزارش څه شي لپاره جوړه؟ د کاروبار د خلک کاروبار د خار او بازار بیخیستانه کاروبار له کومه سي موږ هم تقریبا دلته نګی څه کوي؟ دلته څه کوو دا تذکرې مزګرې پاسپورټونه موږ نوي راغلي یو پاکستان ته کابل کې ژوند کوي مو دلته کورم دلته لا خو جوړ کړم نه ده خیمو کې پراته کار وشو کار خو لګیا یو نو
همداوز ما تا طول گوری که کوم پیغام لري وطن والو ته څه ووایه پیغام خو دا نه چې به دا کار ملک جوړ شي کاروبار کار خو مشکل بلا شک ضعیف ده نو ډېر ضعیف ده. ان شاء الله چې به جوړ شي ان شاء الله زه خدای ته امید لرم که نور خیر مننه خیر است ببخشید ما بیادرتان همین پشتوش کار کرده میره سرش پشتو و فارسی زبان ملی ماست ما باید یاد داشته باشیم اما یگان دفعه فکر است چهار بازار است از پیشم به هر حال معذرت مرا بپذیرید خب گپ ما تو در کجا بود قصه ما تو در کجا بود بخش گفتی درس میخوایم نه؟ آه چی میخوانی ما زبان عربی رو فارغ شدیم از مرکز اتقان و 14 هم فارغ هستم از بخش قرائت از معهد عالی قرائت فارغ هستم بله ماشاءالله یعنی که بسیار همین یک تعداد کسا را میبینم که بسیار زیاد تنبل هستند باز یک تعداد کسای دیگر را که میبینم که بسیار زیاد سر خود کار کردن میگم والا به شکل است سلامت باش دارم آدم وقتا پیش بره قوی پیش بره که آینده یک چیز شد سلامت حال سرسری پیش بری چی کنی؟ همین گپ است نمیشه نه نمیشه ورزش هم میکنی؟ بعد ورزش میکردم یک 2 هفته 3 هفته میشه دیگه رها کردم ورزش نه که بدت ورزش جیم میرفتم خب ورزش خوب است برو رفع الاثقال به عربی میگه رفع الاثقال جیم میرفتم برو یک دفعه برو میرم مولانا حفیظ امروز یا صبح پس هم عادت می مصروفات های درس هست مصروف درس هستیم 14 فارغ هستیم انشالله دیگه سال آینده تصمیم داریم با انترنت شروع کنیم بخش شرایط انشالله موفق باشی یک قسم جوانایی که کده ما سر میخوره که میگه ما اینجا را خواندیم اونجا را خواندیم این حال دیگه هم میخوانم این گپ خورد نیست این خودش نشان میده که یک تعداد زیادی از جوانای ما فکر خوب داره با آینده خود با وطن خود با تحصیلات خود بله میگه قربانت هم احمد خوشحال شدم خوشحال شدم السلام علیکم خب یک بار یک یاد کرده بودم از مسدود بودن همین سرک اما آنچه که ریاست ترافیک به قسمت تصمیم گرفته و تصمیم میگیره به همون دلیل دیگه ما هم حق نمیتیم خود صحبت داشته باشیم ولی یک چیز است که یگان حادثه و اینا را که باید متوجه میشیم باید یک چیز یک اشاره ترافیکی یا یک علامه ترافیکی که حداقل موتر که از طرف چهارراهی مکرویان میاد برش معلوم شود واضح شود که اینجا روبروی یا مستقیم مسدود است بند است موانع گرفته شده ما باید برم سمت سرک ارزان قیمت گفته از قسمت پل پاچا گفته پس دور بخورم بیایم در این مسیر که اینجا بسیار زیاد حادثه شده چندین بار تا ما تماس تلفنی هم داشتم به خاطر این موضوع با ما کار داری؟ روزت بخیر صدا جور صحت سلامت باش بیادر شکر که دیدیم تا بیادر قند ما در مسافات اجتماعی زیاد می دیدیم تا در تلویزیون حالا شکر دیدار نصیب ما بیادر شده ما هر قدم اشاره بازار هستیم خود شما نمیبینیم آره والا دیگه نصیب قسمت از بیادر نصیب قسمت نام نام نگفتی نام احمد ظاهر باشنده شهر کابل است شک ظاهر جان گل از این منطقه است یا دورتر نه طرف خیرخانه است طرف خیرخانه است بله چطور است طرف اینی بخش کابل اگر خانه داشته باشی خوشت بیایه والا کابل کل جایش وطن ماست کل افغانستان وطن ماست خب منطقه فرق میکنه بله اینجا که باشه بالا شهر گفتم میشه اینجا خوب بهتر است بله بالا شهر میشه یا ایرانی ها بازه که پایان شهر و بالا شهر بله یک چیز است که دمی هر منطقه که خوی و بویش بگیری نه با مو سیستمش اما شهرش بازارش مارکتش دیگهش با سخت است که بری در یک بخش دیگه کابل زندگی کنی همونطوره نه طبعا هر کس هم منطقهش دیگه همون دوران طفولیت در جایی که میگذره باز اونجا عادت میکنه آدم خوی و بویش به اونجا بله دیگه جایی که برا باز به طاقت میشه که تو بچه همسایه پیشاری تو شکل دیگه که خدا نکنه گپا نیست خب
دوستاست باز دل کندن از اونا یک ذره مشکل سخت است. است. بله. قربان. چی کنیم؟ چای خوردی؟ قربان زنده باشی. بیا که شکر بریم. که ساعت دیدیم. با عزت باشی. قربان قربان محبت خدا. داری. بسیار زیاد تشکر. با امان خدا. بخیر باشی. سلام بر شما. سلام علی جان گل، شما خوب هستید؟ صحت شما خوب؟ فامیلا قربان شما. همه خوب است. شما لطف میکنید. بخیر آغاز داریم کنیم. همیشه برنامه‌تان بسیار موثر است برای بیننده. دیگه یک سلام خاص به خودت، به همکارات، کامرامن عزیز، علاقمندای دیگه بیننده های عزیز برای تقدیم میکنم. خداوند شما رو دیگه کم شما همیشه لطف میکنید، برنامه بسیار زیبا تهیه میکنید. السلام علیکم. صحت شما خوب است؟ بخیر است؟ خیر است ان شاء الله؟ همه خوب است؟ قرار است ان شاء الله بخیر باشید. خوشحال شدم. با عزت. بالاخره دیدیم هم شدم. تلویزیون ندیدیم زاد و بالاخره دیدیم دیگه. سرفراز باشید. امر کار نیست. صد تشکر. با عزت باشید. نام مبارک سر. ما عبدالصابر هستم، یکی از شهروندان شهر کابل. بخیر باشید. یک چیزی را پیشتر ما اون قسمت در رابطه با بعضی موضوعاتی که مربوط به ترافیک ما میشه در گزارش یادآوری کردم. این هم وطن ما، هم کاکا بگویم، عبدالصابر خالی بگویم، هرچی مشکل. مقصد که همی هر کدامش که در دل خود چنگ میزنه. قربان شما. سوال کنم برات بگویم. سوال کنم از چی سوال میکنید؟ با عزت باشید. بخیر باشید. یک سلام و کلام داشتیم قبل از گزارش. بعضی پیشنهادات خوب پیششان بود برای ریاست ترافیک. گفتیم ایرم شریک بسازیم که از سالهای سال به این طرف گفت اینی پیشنهادم میخوایم برای ریاست ترافیک برسانم. امروز خودت دیدم میشه گوشی از این به درد ریاست ترافیک بخوره. حتما. ما سالهای سال متوجه شدیم که مثلا دریورای ما در شهر مطابق قانون ترافیک رفتار نمیکنن. فقط یک پیشنهادم از برای اداره ترافیک، برای مسئولین محترمشان که مثلا این شهر همین دریورا را کلش قانونی بسازن. مثلا ماده 9 قانون خط سیر جاده میگه افغانستان جاده ما راست است، تمام ارادجات در سمت راست حرکت کنند. وقتی که حرکتشان در سمت راست بود خود سبقت تمام از طرف چپ میشه. درست است مطابق ماده قانون. خب پس چرا خیلی تمام دریورا در چپ حرکت میکنن و سبقت از طرف راست میشه، در حالی که دبل سبقت ممنوع است. مگر تمام شهر کابل ببین که دبل سبقت میکنن، سرعتشان از حد مجاز بالا است. یک لایه برشان تعیین است که مثلا تا کدام اندازه در داخل شهر، تا کدام اندازه در مگر بیرون شهر. مراعات نمیکنن. مگر مراعات نمیکنن. ای جلو وزیر ما میگم که اداره ترافیک یک نظر است، یک پیشنهاد است که اگر چک پوینت های خود، تیمای سیار خود در مسیرهای شاهراه مثلا در داخل شهر مثلا تنظیم بکنن که همین دریورا را اصلا قانونی بسازن. یک مورد قانونمند شوند. چرا یک دریور با واسه بزی که یا خوانده یا نخوانده مثلا از طرف راست سبقت میکنه، وقتی که طرف راست سبقت میکنه و دیگه در خط سیر خط سیوم است، با خاطر یک سوری یا 10 افغانی یا 20 افغانی پیش روی 3 تا اراده که در دست راست است دور میزنه، با خاطر یک سوری استاد میکنه، هم مزاحمت میشه، هم منجر به حادثه میشه. که امیر خواهش میکنم که اداره ترافیک مسئولینش در جای امیر متوجه باشند. یک مورد دیگه که در شهر بسیار بی‌نظمی شده، این فرق یک اراده موتر با زرنج فرقش به این از پیش قانون که لیسانس اراده زرنج درجه 5 است، مگر از موتر کورولا درجه 4 است. این پیش قانون یک اراده است، هم یک اراده است، هم یک اراده است. اگر مثلا یک کورولا را میال از تو چرایی رد کنی، در چرایی سیم رو ترافیک حتما استاد میگیره، چرا پلیت نداری، چرا جواسیر نداری، پلیت نداری، شخصی سواری بالا میکنه، تمام موارد از او مد نظر میگیره که برخورد قانونی میکنه. اما پیش قانون که زرنجام یک اراده است، لیسانس از درجه 5 است، تفاوت با اراده دیگه یک تفاوت داره، یک درجه است که درجه 4 درجه 5 است، 4 و 5 است. تمام از زرنجای شهر کابل شما متوجه باشین لیسانس نداره، پلیت نداره، جواسیر نداره، بچه که 12 ساله است، برخلاف ماده 10 قانون ترافیک جاده است که در ماده 10 قانون ترافیک جاده میگه که
یک دریور زمان دریوری کده میتونه حق رانندگی را داره که در قدم اول میگه سن 18 سالگی خود تکمیل کرده باشه. کدام تا از 100 تا اراده اگر 50 تا از این سن قانونیش تکمیل کرده باشه کلش زیر سن است. 12 ساله، 13 ساله، 14 ساله رو ما شما میبینیم. صحیح است؟ این یک موردش. خب میگه امی فرم سی که وجم برش در اداره ترافیک میته دکتر ترافیک رو تصدیق میکنه. به این مورد چشمش معاینه میکنه، پایش معاینه میکنه. کاتازی یک مصاحبه میکنه باشه نمی ما یک دیوانه و یک تکلیف روانی نداشته باشه. می تکلیف روانی رو ما لیسانس نداره. مشکل نداشته باشه. ساعت از خوب باشه. بعد از او میگه مرحله سومش شما میگه که این امتحان نظری داده باشه. مرحله چهارمش امتحان عملی داده باشه. میگه در صورتی که این 4 مرحله را موفقانه سپری کنه بعد از حق رانندگی شما ببینید در انجام ببینید یک کسی لیسانس نداره. حالا اینا میگه شما استاد چای ببینید که چند تا از این بچه‌های 12 ساله و 13 ساله معلوم میشه. ما روزانه در شهر بازار میبینید. ما یک پیشنهاد بگوی نظر بگوی یک تقاضا میکنم من حیث شهروند اگر شما باور کنید که یک ماه زرنجار از شهر جمع بکنن نظم خود به خود تامین میشه، جلوگیری از بی‌نظمی میشه، قانونی بسازی شه. یک دونه موتورسیکل میگه برو پلیت بگیر او را قانونی میسازی. یک اراده که روی جاده است او را قانونی میسازی. زرنج هم قانونی است، خویی هم قانونی بسازی. درست است که مجبوریت دارن باید کار کنن، یک لقمه نان پیدا کنن. درست مسائل جدا ولی قانون است. اگه تو اقتصاد من نظر بی قانونی میگیری نه یعنی گفتم درست است که مشکل است. مشکل اقتصادی است. درست است. زیاد تشکر. قربان شما. خان آباد. این قسم هر کس که پیش خود یک چیزی داره، نظر داره، یک نظر بود، یک پیشنهاد بود، شریک بسازه که حداقل میشه. قربان شما لطف خدا کمتر نکنه. بزرگوار هستین. سرفراز باشید. بسیار زیاد تشکر. بسیار زیاد تشکر. این می روزا خودتان میبینین صاحب. قربان شما. بسیار زیاد تشکر. با ما لطف کردین. با ما خدا محترم. همه خوب است؟ خانواده کلی خوب است؟ صبح بخیر آغاز کردید؟ شما بخیر باشید. ان شاء الله تشویش نیست؟ ان شاء الله تشویش جون خسته. خوشحال شدم دیدم. چیزی خدمتی هست برام؟ زیاد خدمت ما. تشکر. تشکر میکنم از شما که بیننده گزارش ما بودین. همین کتاره های سر جای هنوز هم در بعضی جایات دیده میشه نه؟ جایش دیده میشه خودش نه. بسیار زیاد خطرناک است. موتورسیکل در این مفته، بایسکل در این مفته، تایر موتور مفته. سلام صحت شما خوب است؟ قرار است ان شاء الله بخیر هستین. همگی خوب است؟ صبحتان بخیر. چه ناشته داشته دارین؟ قربانتان خانه اینجاست؟ اینجاست. ما سر این کتارا گپ میزدم. خوب بخیر. کامیون نیست گفتم 100 رقم جنجال پیش میشه. حالا جنجالا خامخا جنجالا همیا پود شود دیگه زود بخیر. همیا پود شود باز خصوصا که در راه موتورسیکل بایسکل میباشه بسیار خطرناک. کلان جنجال است. والا جنجال بخیر باشید. خوشحال شدم. چه خدمت بسیار زیاد تشکر. بخیر باشید. ای هم دیگه بخیر جور شود. برو یک دانه دیگر هم سودا کو که نمونه دیگه. برو خداحافظ. خداحافظ. تا با اون قسمتا که چشم مکار میکنن نیست. همین مرجع مربوطه سرم یک فکر بکنه باز هم هرچند که یک بار ساختن این کجا شد و چی شد و گپش باش ولی به هر حال خدا کنه که گزارشم برای شما قابل قبول باشه. فرصت ما تمام است. ما باید خداحافظی بکنم. کمی کاستی رو به بزرگواری تا فردا و یک بخش دیگه است. خداحافظ.